شخصی که مینوش هست در حالت مستی خیر میکند، خیرش قبول میشود یا نه؟ یعنی یک آدم مست و خیر میکنه، آیا خیری او قبول میشود یا نمیشود؟ برادران عزیز و گرامی، یک از باب عقیده یک چیز باید ما دانیم که البته مقصد نفری که می می نوشد او مرتکب گناه کبیره شده است، یعنی گناهگار است، به خاطری که وای از حرامی که الله در قرآن انما الخمر مقصد ریجس من عمل شیطان میگه که در آیه چند چیزی را که الله مهربان پلید میگه، حرام میگه، همچنان نوشیدن یعنی می هم از زمره حرام کرده ها هست و گناهگار است. لیکن مادام وقتی خیر میکنه و احسان میکنه، خیر احسان او را الله قبول میکنه. در او حالت و مقصد بگیم اگر همون نوشیده هم باشد، گناهگار هم که باشد، لیکن او را ما مقصد از دایره دین ایمان خارج کردن در حق نداریم. زیرا آدمی که مرتکب گناه کبیره شد به سبب گناه کبیره را مبتلا شدنش و از دین و از ایمان خارج نمی شود تا زمانی که او را حلال نشماره. برای این اولا ما دعا میکنیم که همین خیر نفری که دستی به خیر دارد، خداوند اولا از این راهی بعد، از این کاری بعد خدای مهربان توفیقش کرد که باز بگردد و الله مهربان انشاءالله گمان همه که وقتی این آدم دستی به خیر داشته باشد، خدا خواهد من بعد این از الله امید هست دعا کنیم که خداوند توفیقش دهد. لیکن قبول و ناقبولش نزد الله مهربان است. هیچ کس نمیداند که همین خیرهایی را که آدمای هوشیار حتی میکنن و یا الله قبول کرد یا نه، اگر تا از روی اخلاص نباشد. هر کاری را که برادر عزیز ما اگر از روی اخلاص نکنیم، به خاطر الله نکنیم، اگر نوشیدگی هم که نباشیم، خیر کنیم و به خاطر آنه که بگم فلانی مقصد بسیار سخیه، خیرم کنم به خاطر که مرا تعریف کنن، خیرم کنم و بگیم که مردم که مثال مردم ده همه ده بگیم که فلانی همین قدر مبلغش خیر کرده است، این خیرهای ما شما قبول نمی شود. برای هر یک خیر میکنیم، هر عبادت میکنیم، مخصوص به خاطر الله کردن در کار برادر عزیز. و ایلا مبلغش نوابسته، اگر میلیون که در راه الله بتی و مقصدت به خاطر خدا نباشد، الله وی قبول نمیکنه. سوال دیگر: استاد، دختری خاله هم جین دارد. چندین ملا آمده دعا خواندم، بی فایده بود. بعد یک ملای دیگر آمده دعا خواند، گفت جینش گفت مسلمان هست و هر کاری که همون جین میگوید اینها همون را انجام میدهد. آیا این کارشون درست است یا نه؟ یک برادر جین خان بود است، مقصد خواندن و هیچ منفعتی را مقصد از چندین جین خان ها ندیدن و یکی از جین خان ها گفته است که خیلی جینی این مسلمانه. از این لحاظ او جین هر چیزی که میگفته است مقصد همین نفر بیماری را او اجرا میکرده است. اصلا امروز باور کنیم برادرها، اکو با عزت نفسی هیچ کس نرسد. همین جین خانی هم یک همین مسخره بازی شدگی، مسخره بازی شده است دیگه. مردمی ساده را یافتن، مردمی مقصد همین زود باور را یافتن دیگر. همین هر چیزی که بگن بیچارا که درمند که هستن، بی سواد که هستن دیگر، تمام گپی همه آدم برای اونها دیگر حسابی که بگیم گپی قبول، گپی کتابی دیگر. و این لحظه وقتی که اگر جین مسلمان باشد، ما در جین ایمان داریم، این را الله مهربان خبر داده است که عالم جین هم هست. لیکن وقتی جین مسلمان باشد هیچ وقت صاحب خودش و آزار نمیتاخه. هرچی که میکند همین مشکلات ها و
همین وزنینی ها و همین حالت های بدی را که ما در مردم مثال جین زده میبینیم، اینها همون جین هایی هستند که مسلمان نیستند. اونها از روی دشمنیشان، از روی بدبینیشان، از روی عداوتشان که این مسلمان گفتن، به همین خاطر اذیتش میتن. از این لحاظ بسیاری این جینخانهای ما از بس که مقصد همو متخصص نیستن، از بس که با پرگی خودشون معلومات ندارن، همون جینها هر چی بگن یا باور میکنن. حالا که جین دروغگو است، ایرا یقین دانستن در کار که جین دروغ میگه. ایرا پیامبر گرامی گفتن که وقتی که جناب ابو هریره وقتی سیوم بار همون جینی را که مقصد دستگیر کرده بود در بیت المال و او را خواست که مقصد به هلاکت برسانش، بعدا گفت که مرا به هلاکت نرسان، من یک تعلیم برای تو میتونم که هرگاهی که اگر همین از تعلیم من کار بگیری، هیچ جین در روی عالم کارت ندارن. او خیمهلش گفت همین آیت الکرسی، بین الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تأخذه سینة ولا نوم. همین مقصد بگیم آیت الکرسی را تعلیم داد، گو همین را بخوان، گفت در دستات مقصد دم که در بدنت بمال، هیچ جین برای تو دیگه کار گرفتن نمیتونه. پیامبر ما گفت اگر چند جین ها دروغگو هستند، لیکن همین سخنش حقیقت داره. برای همین بسیاری این جین خانهای ما را برادر عزیز جین ها فریب میکنن. هر چیزی که البته در صحبت میبراین با اینها گپ میزنن، نه که دروغشون میگن. برای همین برادر عزیز و گرامی، اول خوب مقصد یک معلومات پر پیدا کن، باید یک تکرسی علمی باید داشته باشی. ببین چقدر اگر آدم قوی نباشد برادر عزیز، چقدر تقواش اگر با قوت نباشد، چقدر دم نفسش اگر تازه نباشد، مقصد او تاثیر رسانده نمیتونه. اگر تاثیر هم برساند، کمی همون جین فریبش میکند، ای که با رفت با بین یک سه روز با همون حالت اوله میشه. این برادر از حساب آن میشود که این مردکا معلومات چون کمه، یا اینکه تیاری ندارن در مقابل همون جین خواندن، تیاری ندارن. من قصه را برای شما در همین باب، من یک باب مفصل درباره همین جین ها برای شما بیان کرده بودم. از حیات حضرت امام احمد حنبل گفته بودم که وقتی که دختری خلیفه همون زمان وقتی بیمار می شود، بیمار همین جین زده می شود، نفری را روان میکند که امام احمد حنبل بگو بیاید تا دختری من را مقصد بخواند. امام احمد حنبل از بس که به درس مشغول بودن، گفتند که مقصد عذر ما را به جناب خلیفه برسانون، لیکن همین پای افضالای من را بعد در پشت که هم بیمار بمان. فقط همین قدر بود که امام احمد حنبل با شما پیغام کرد که یا میبرای ای بدن همی بیماری، یا اینکه حتما دره میخری. در حال میگه هم بیمار خودش بلند گپ زد که ما را امر شدگی است که کجای در احمد حنبل اگر چی فرمان داد همون زمان اجرا کنیم. برای چی؟ به خاطری که احمد حنبل برادر عزیز یک نفری بودن که لقمش هم احتیاط میکرد، نظرش هم احتیاط میکرد، نشستش هم احتیاط میکرد، دسترخوانش هم احتیاط میکرد، تمام عبادت های روز شب داشت. به این خاطر جنها از دم نفسی او میترسیدن. در حال مقصد چی شید؟ در حال البته ما سخنی احمد حنبل قبول داریم، برآمده رفتن دختری مقصد خلیفه اون زمان همون حالت اوله تنصیحتیش در خداوند رساندش. برای این گپا هیچ اصلی نداره. خدای نکرده اگر همون جین با یگان مقصد او را به یگان کاری هست که این مثال بعضی نفر را میبینی نمی آوشپی میکنن و یا یگان کاری نتریک نفری فالبینا و جادوگرا را میکنن، این علاقه دلالت به کاری نادرسته گناهگار میشوند. برای این هیچ گپی اونا را قبول نکنن.